بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله وعلى آله واصحابه ومن والاه، اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. رمضان که تمام شد، آیا عبادت هم تمام می شود یا اینکه مسلمان بعد از رمضان همچنان مسلمان پابرجا می ماند؟ ما در این یک ماه گذشته که پشت سر گذاشته شد، که الان در پایان آن و در ختم آن هستیم و این تمام شدنی است، می‌بینیم که در شب رمضان مشغول تلاوت قرآن و نماز تراویح و نماز 5 وقت به جماعت بودیم و بعد از تراویح تلاوت قرآن می‌خواندیم، دقت می‌کردیم صدقه بدهیم، انفاق کنیم و در روز رمضان روزه بودیم و دقت می‌کردیم که از لغو و از بدی و از فحش و از ناسزا گفتن دوری و اجتناب کنیم. حتی در حدیث عرض کردیم که اومده اگر کسی به شما این حرف بدی زد، دشنام داد، بگید آقا من دیگه جواب دشمن شما نمیدم، جواب دشنام شما نمیدم، من روزم تمام شد. حال این اخلاقی که ما در رمضان کسب کردیم، این معنویاتی که ما در رمضان نصیب خود کردیم، البته باید گفت که خداوند به ما دهش کرده و الله سبحانه و تعالی به ما داده، آیا باید در رمضان تمام شود؟ نه. مسلمان بعد از رمضان به گونه‌ای ساخته شده که تا 1 سال دیگر این دل او شارژ شده، مانند یک باتری که در برق شارژ می‌کنید تا مدت‌ها ادامه دارد. این عبادت، این طاعت، این نماز، این صدقه، این تلاوت قرآن، این ذکر ادامه دارد بعد از رمضان. اولین قدمی که انسان بعد از رمضان و بعد از عید برمی‌دارد در فکر روزه شوال هست. 6 شوال. در ماه شوال سنت است که ما 6 روز روزه باشیم، حالا چه پی در پی و چه به طور متفرقه. در حدیث صحیح از رسول الله صلی الله علیه وسلم وارد شده که من صام رمضان و اتبعه 6 من شوال کان کصیام الدهر او کما قال علیه الصلاة والسلام. کسی که رمضان را کاملا روزه بگیرد و 6 روز بعد از رمضان در پیسر آن قرار بدهد، انگار که 1 سال روزه بوده. فلسفه آن هر سال میگیم چیست؟ در قرآن آمده که الحسنة بعشر امثالها، خوبی و نیکی به 10 برابر تبدیل می شود. ما زمانی که 30 روز داریم ضرب در 10 کنیم میشه 300 روز و 6 روز هم الان در شوال داریم ضرب در 10 کنیم میشه 60 روز. 300 به اضافه 60 مساوی است با 360 و این یعنی روزهای سالهای قمری. پس بنابراین کسی که 30 روز از رمضان روزه بوده و 6 روز هم در آن بعد از رمضان قرار بدهد، انگار که 1 سال روزه بوده، مساوی است با 360 روز روزه و اجر و حسنات. این اولین عبادتی است که بعد از رمضان قرار بگیره. معمولا در کشورهای اسلامی یا حتی غیر اسلامی مسلمانان حریصند که این 6 روز را پیسر آن قرار بدن. روز عید روز حرام است، اما روز 2 شوال تا مثلا روز 7 دیگه تمام کردن. حالا اشکالی نداره که شما روز 2 یا 3 بگویید ایام عید هست و مردم رفت و آمد دارند و دید و بازدید هست و بعد از آن دیگه شروع کنید، یا اینکه قبل از سپری شدن این ماه شوال شما این 6 روز را روزه باشید. خیلی خوب، این مسئله روزه هست. بعد از آن روزه های سنت چیست؟ تا رمضان دیگر ما در روایت صحیح داریم که در هر ماه 13 14 و 15 هر ماه روزه گرفتن سنت است. روزه سنت است که معروف است به ایام البیض، 13 و 14 و 15 ماه قمری. این 2. 3. در روایت صحیح داریم که روزه دوشنبه و پنجشنبه هر هفته، روزه دوشنبه و پنجشنبه هر هفته به عنوان یک روزه سنت، یعنی در ماه چیز حدود 8 روز میشه، در هفته 2 روز. پس بناهن اون چیزی که بعد از رمضان داریم از روزه این ایام هست. خیلی خوب، دیگه چی؟ دیگه چی؟ در روز 9 ذی‌حجه
که معروف است به روز عرفه. چقدر ارزش دارد روزه در آن روز که می‌فرماید گناه یک سال گذشته و آینده را می‌بخشد خداوند. این در روز نهم عرفه یا در روز عرفه، نهم ذی‌حجه. بعد از آن چی؟ بعد از آن روز نهم و دهم محرم در هر سال. زمانی که رسول الله صلی الله علیه و سلم وارد شهر مدینه شد، دید که یهود مدینه روزند. فرمود برای چیه؟ عرض کردند که روزی است که خداوند پیامبر ما موسی را از دشمنان خود نجات داده. به میمنت این روز ما روز دهم محرم را روزه میگیریم. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند ما به موسی نزدیکتریم تا شما، ما پیامبریمون هم پیامبر. فصام و امر الناس بصیامه، روزه گرفتند و دستور دادند که مردم هم روزه بگیرند در آن روز. بعدها در سالهای بعد، به خصوص در سال نهم یا دهم هجری قبل از رحلت رسول الله صلی الله علیه و سلم این را فرمود لئن عشت الی قابل لاصومن التاسع، اگر تا سال دیگه زنده بودم حتما روز نهم هم روزه میگیرم. یا در روایت دیگر میفرماد صوموا یوما قبله او یوما بعده، یک روز قبل از دهم محرم یا یک روز بعد از دهم یعنی 11 روزه بگیرید، زیرا که برخلاف روزه اهل کتاب باشد. اونها فقط دهم روزه میگیرند، یهود. مسلمانان نهم و دهم یا دهم و 11 فرق نمیکنه. این هم روزه هایی بود که بعد از رمضان سنت است. یعنی این رمضان تمام شد ما دست بردار نیستیم از روزه و این روزه ها و این ایامی که عرض کردم در طول سال با ماست. بسیار خوب. میمونه مسئله صدقات و انفاق. مگر ما فقط باید در رمضان صدقه بدهیم و انفاق بدهیم، یا اینکه این روزها یا هر روز خود را با صدقه شروع کنیم؟ انسان مسلمان اجر صدقه را میداند که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرموده صدقه گناه را پاک میکند مانند آبی که آتش را خاموش میکند. و روز قیامت انسان مسلمان در سایه صدقه خود هست. و الله ذوالجلال در آخر سوره منافقین میفرماید که و انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی احدکم الموت فیقول رب لولا اخرتنی الى اجل قریب فاصدق و اکن من الصالحین. اونجایی که دستور است که انفاق کنید آقا قبل از آن که روزی بیاید که هر انسان مسلمان آرزو میکند که خدایا مرا به تأخیر بینداز، یعنی هنوز قبض روح نشوم تا اینکه خیلی صدقه بدهم. ببینید صدقه چقدر ارزش داره. پس این صدقه دروازه آن بسته نشده، روزانه هست، بعد از رمضان هست تا رمضان دیگر. مرتب ما صدقه میدهیم، مرتب ما به فقیر میرسیم، مرتب از اموالمان بیرون میدهیم. جالب اینجاست که هر صدقه‌ای و هر زکاتی که ما پرداخت کنیم باید اذعان داشته باشیم که این پولی که در دست ماست از آن الله است سبحانه و تعالی، از او تعالی به ما رسیده است، الله به ما داده است. زیرا میفرماید و مما رزقناهم ما به اونها داده ایم. آیا انصاف نیست اون چیزی که ما به شما داده ایم حالا حقی که ما به شما گفته ایم بدهید بگویید نه؟ باید که این زکات و این صدقات اخراج شود. پس بنابراین این مسئله هم تمام شدنی نیست. میخوام اینو بگم که در رمضان یک سری عبادت با هم جمع شده، معناش آن نیست که ما مسلمان رمضانی باشیم بعد از رمضان تمام شد و ما دیگه کاری نه به نماز داریم، نه به زکات داریم، نه به صدقه داریم، نه هم کاری به روزه داریم. نه، میمونه عبادت نماز روزانه هست آقا. بعد از رمضان ما هر روز از جمله روز عید نماز تعطیلی ندارد. روزی 5 وقت ما نماز میخوانیم، روزی 12 رکعت سنت قبلیه و بعدیه آن میخوانیم هر روز، هر شب نماز شب و نماز وتر میخوانیم. این ادامه دارد. پس این عبادت مخصوص رمضان نبود، بلکه بعد از رمضان نیز ادامه دارد. و میبوند تلاوت قرآن
در هر روز ما صفحه‌ای چند صفحه از قرآن میخوانیم، در هر شب صفحه‌ای یا چند صفحه از قرآن میخوانیم. پس در اینجاست که میفرماید در سوره فاطر آیه 29 هست به نظرم که اونجا که میفرماید اونهایی که مؤمن هستند نماز را بر پای می‌دارند و زکات می‌دهند و تلاوت قرآن دارند. یتلون کتاب الله و اقاموا الصلاة و انفقوا مما رزقناهم. اونا چی اند؟ یرجون تجارت لن تبور. آقا اونها دست به تجارتی زدن که هرگز ضرری در آن نیست. با خدا دارن تجارت میکنن. انسان مؤمن اینه. لیوفیهم اجورهم و یزیدهم من فضله. خداوند پاداش اونها روز قیامت میدهد و از فضل و کرمش به آنها اعطا میکند. پس اقامه نماز مرتب، اعطای زکات و صدقات، تلاوت قرآن. یتلون کتاب الله و اقاموا الصلاة و انفقوا مما رزقناهم. این سه صفت در انسان مؤمن همیشه هست. به طور استمرار این صفت در انسان مؤمن هست. شما میگید نماز فرض اینقدر نماز سنت هست، مثلا نماز وتر، مثلا نماز سنت صبح قبلی چقدر ارزش دارد، نماز ضحی، نماز اشراق، نماز اوابین، هر چی اسمش بذاری، از 10 دقیقه ربع ساعت بعد از طلوع آفتاب تا ربع ساعت قبل از زوال آفتاب قبل از ظهر شما میتونید نماز بخونید. کمتر آن 2 رکعت هست، تا 8 رکعت هم میتونید بخونید، همچون که رسول الله صلی الله علیه و سلم در خانه ام هانی خوندند. پس بنابراین زمینه برای عبادت زیاد هست. هر زمانی که وضو گرفتید 2 رکعت نماز بخوانید. هر زمانی که وارد مسجد شدید 2 رکعت نماز تحیت مسجد بخوانید. انسان مومن از خانه بیرون نروید مگر اینکه با وضو باشید. روزانه شما لباس رو عوض میکنید، جدید میکنید، دوش میگیرید، میخواید لباس جدید بپوشید برید سر کار، بروید سر کار و در اداره بروید در مشغول بالاخره تا شب مشغول باشید یا تا وقت اداری مشغول باشید. قبل از این که بروید 2 رکعت نماز ضحی یا نماز اشراق یا نماز اوابین بخوانید. با وضو و توکل بر خدا بروید، از خانه بیرون بروید. دعای خروج از خانه: بسم الله توکلت علی الله ولا حول ولا قوة الا بالله. خیلی مهمه. شما در امان الله هستید. شما خود را واکسینه کرده اید تا اینکه برگردید به خانه. این انسان مؤمن هست. پس بنابراین اون عبادتی که ما در رمضان داشتیم بعد از رمضان هم ادامه میدیم. ذکر، این ذکری که عرض کردم، ذکر خروج از منزل، ذکر بعد از نمازهای 5 وقت، ذکر بعد از نماز ضحی. در حدیث داریم که رسول الله صلی الله علیه و سلم بعد از این که نماز ضحی یا نماز اشراق یا نماز اوابین میخوند 100 بار استغفار میکرد. اللهم اغفر لی و تب علی انک انت التواب الغفور. مرتب این را تکرار میکردن. حال اگر ما 100 بار لااقل 10 بار بگوییم، تو راه که داریم میریم، در ماشین هستیم بگوییم. کثرت استغفار. شما توی ماشین هستید، توی ترافیک میمونید، در جای منتظر هستید ویزیت بالاخره که نوبتتون بشه، لحظات را نگذارید به مفت و مجان سپری شود. استغفار، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله تا آخر و صیغه های مختلف. استغفر الله و اتوب الیه یا صیغه دیگر استغفر الله العظیم الذی لا اله الا هو الحی القیوم و اتوب الیه، که در حدیث داریم کسی که این را بگوید گناهش بخشیده می شود. ولو فر من الزحف، اگر هم از جنگ بین مسلمان و غیر مسلمان پشت داده و فرار کرده. اینقدر این ذکر ارزش دارد، ولی ما غافلیم. ما متاسفانه این ایام سپری می شود بدون اینکه حتی ذکری در زبانمان باشد. 24 ساعت گذشت، چند بار ما ذکر کردیم؟ خیلی مهمه. در حالی که خدا می فرماید و الذاکرین الله کثیرا و الذاکرات. کثیرا، نه اینکه یک بار و 2 بار، خیلی زیاد. ذکر خدا را باید زیاد کرد. چه زنان چه مردان. زنان که در خانه هستند هم همینطور موظفند ذکر خدا را زیاد کنند. و عرض کردیم که ذکر خدا در گفتن سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر هست، و استغفار ولا حول ولا قوة الا بالله و سبحان الله و بحمده سبحان الله العظیم لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین، و درود فرستادن بر رسول الله صلی الله علیه و سلم. این ذکر. انسان مؤمن خود را پایبند به همچون ذکرهایی می‌داند. بنابراین اون چیزی که لازم است برای یک انسان مؤمن بعد از رمضان
و بعد از روزه ادامه دادن این عبادت تا رمضان دیگر. آیا میدانیم که تا رمضان دیگر زنده باشیم یا نه؟ چون که نمیدانیم و این از جمله علوم غیب هست، بگذار ما از این فرصتها استفاده کنیم. بگذار حسن ختام داشته باشیم، یعنی با روزه، با ذکر، با نماز، با صدقه و انفاق از دنیا برویم. و بر به والدین، رسیدگی به والدین، به پدر و مادر. اگر زنده‌اند در خدمت آنها باشیم، اگر فوت کردند براشون دعا کنیم. دعا برای والدین، اونجا که میفرماید که وقتی که انسان به 40 سال رسید، حتی اذا بلغ 40 سنة قال رب اوزعنی ان اشکر نعمتك التي انعمت علی و علی والدی و ان اعمل صالحا ترضاه و ادخلنی برحمتك فی عبادك الصالحین. انی تبت الیک، من برگشتم، توبه کردم خدایا، انابت کردم، به من توفیق بده تا در خدمت والدینم باشم، در خدمت تو باشم، طاعت و عبادت تو رو انجام بدم. و در خدمت والدین خداوند در رتبه عبادت خود قرار داده. و قضى ربک الا تعبدوا الا ایاه و بالوالدین احسانا. غیر از الله کسی را نپرستید و به والدین خود احسان کنید. یعنی عبادت، احترام به والدین در قرین و موازی است با عبادت الله سبحانه و تعالی. پس بنابراین اون چیزی که برای ما لازم هست، این دروازه عبادت و دروازه اجر و به بهشت رفتن و راه‌های گوناگونی که ما را به خدا می‌رساند بسته نشده است با پایان رمضان. این راه‌ها ادامه دارد و این عبادت‌ها ادامه دارد و این طاعت‌ها ادامه دارد. من و شمای مسلمان باید که این عبادت و این طاعت را ادامه بدهیم و احیا کنیم، نه این که فقط مسلمان رمضانی باشیم، به محض اتمام رمضان ما هم خداحافظی کنیم با طاعت، با عبادت، با انفاق، با ذکر، با صدقه. نه، شایسته نیست. شایسته نیست برای انسان مسلمان که مسلمان موقت باشد، مسلمان رمضانی باشد، فقط بعد از رمضان هم به این طاعت و عبادت ادامه بدهد و از خدا بخواهد که خاتمه او و پایان او با طاعت و عبادت باشد. یعنی قبض روح ما که لاجرم هست، ما همه قبض روح خواهیم شد، قطعا این ایمانی است که هر کس دارد. ما نهایت ما مرگ است، پس چه بهتر از این که ما حسن ختام داشته باشیم، قبض روح ما در طاعت و عبادت و تلاوت قرآن و نماز و صدقه و ذکر باشد، نه در معصیت و شرک. از شرک بپرهیزید، از عبادت غیر الله بپرهیزید، از عبادت قبر بپرهیزید، از عبادت امامزاده و نظر امامزاده بپرهیزید، از توسل قرار دادن بین خود و خدا پرهیز کنید. مستقیما از خدا بخواهید تا خداوند به شما بدهد و به شما رحم کند و گناه ما و شما را بیامرزد. از خدا میخواهیم در این پایان این جلسه که گناهان ما را ببخشد و بیماران ما و شما را شفای عاجل عطا فرماید، گذشتگان و مردگان ما را غریق بهشت کند و به ما و به خانواده ما و شما توفیق طاعت و عبادت بیشتری عطا فرماید. آمین. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله و سلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.